سلام، اردشیر فیزیرات هستم، مدرس دوره‌های شبکه. در مورد دوره فایرپاور در خدمتتون هستیم. موضوعی که امروز راجع بهش صحبت میکنیم سیسکو سکیور فایروال سولوشن. خب این راهکارهای شرکت سیسکو در زمین فایروال چیه؟ میخوایم ببینیم که وارد جزئیات بشیم، ببینیم که چطور. ببین سیسکو برای اینکه با بقیه برندهای جهانی بتونه رقابت کنه تو کلاس جهانی هم مثلا این شرکت قرار داره، اومد تو حوزه Next Generation Firewall NGFW راهکار سکیور فایروالش رو مطرح کرد که با هم دیگه میبینیم که به چه شکله. خب سیسکو باید با برندهای دیگه رقابت میکرد، برندهای مطرحی که تو جهان دارن همین NGFW رو ارائه کردن و سیسکو هم محصولی ارائه کرده و راهکارهایی داده که بتونه با اونا قابل رقابت باشه و بازار خودش رو تو این زمینه داشته باشه. خب این محصولا دقیقا باید چیکار بکنن برای امنیت شبکه ما؟ باید سکیوریتی رو به ما بده، ویزیبیلیتی رو بده و کنترل رو ایجاد بکنه تو شبکه ما. و همچنین با توجه به اینکه این NGFW یا خود سیسکو تو این زمینه میگه من پیشروام تو صنعت IPS، پیشگیری از نفوذ. خب میدونیم که سیسکو از مدت‌های قبل، سال‌های قبل IPS داشت، IDS داشت، اینا رو محصولاشو ارائه میکرد. خب حالا جلوتر میبینیم که اینا ترکیبش به چه شکل میشه، راجبش صحبت میکنیم. ولی خب با توجه به اینکه نباید بازار خودش از دست بده، اومد تو زمینه IPS. خب فیچر IPS هم همونطوری خودشو بالا نگه داشته و تو محصولش تو NGFW ارائه کرده. علاوه بر NGFW ترت اینتلیجنس هم این محصول داره که برای حالا بهش میگن هوش تهدید یا اینجور بحثا تو شبکه مطرح میشه که به صورت هوشمند بتونه جلوگیری بکنه از یه سری حالا تهدیدات یا نفوذایی که توی شبکه ممکنه پیش بیاد. خب این فایر پاور یا سکیور فایروال شرکت سیسکو راهکارش به دو تا بخش تقسیم میشه، یکی منیجمنت پلتفرم و دومیش ترت دیفنس. خب به منیجمنت پلتفرم منیجر کامپوننت گفته میشه، یعنی اینکه دو تا کامپوننت داره، منیجر کامپوننت و سنسور کامپوننت. سنسور کامپوننت بحث ترت دیفنسش هست، یعنی ترت دیفنس رو به عنوان سنسور مطرح میکنه و منیجمنت پلتفرم به عنوان یه مرکز مدیریت یک یا چند سنسور. یعنی اینکه شما با منیجمنت پلتفرم میتونید یه دونه سنسور یا چند تا سنسور، منظور از سنسور هم ترت دیفنس. ترت دیفنس هم همون فایر پاور ترت دیفنس هست، یعنی سنسورهایی که ما تو شبکه میذاریم، یعنی اون تجهیزات فایروالی که سکیور فایروالایی که ما تو شبکه سازمانمون قرار میدیم. خب با از طریق این منیجر کامپوننت یا منیجمنت پلتفرم میتونیم اینا رو ما کنترل بکنیم. خب ما این سکیور فایروال یا فایر پاور رو یا ترت دیفنس رو میتونیم بر اساس حالا نیازمندیامون و وابستگیامون و یوز کیس های مختلفی ما بیایم اینا رو تو شبکه هم جای مختلفی قرار بدیم. ولی همونطور که تو شکل میبینید یه معماری معمولش که حالا سیسکو ارائه کرده به این شکله که شما یه کنسول ادمین دارین، یعنی ادمین از طریق یه شبکه مدیریتی وصل میشه با اون منیجمنت پلتفرم یا منیجر کامپوننت و از طریق اون ترت دیفنس ها یا همون سنسور کامپوننت ها میتونه مدیریت کنه. نکته که اینجا وجود داره اینه که خب ادمین وصل میشه به اون کنسول مدیریتی یا منیجمنت پلتفرم و از طریق اون وصل میشه، یا اینکه پالیسی های مورد نیاز رو از طریق اون اعمال میکنه به ترت دیفنس ها. همطوری که توی شکل میبینید اون فلش سمت چپ نشون میده که خب شما هر پالیسی یا هر تنظیماتی که وجود داره، هر کانفیگی که وجود داره رو از طریق منیجر
روی سنسوراتون که ترد دیفنس اعمال میکنید یا دیپلوی میکنید. از اون طرف روی اون فلشی که به سمت بالا هستش، سمت راست، همونطوری که مشاهده میکنید، حالا اون سنسورها یا ترد دیفنس ها بر حسب اون ترافیک یا اون کانکشن ها یا حالا ترافیک که داره از روی سنسور شما رد میشه، میاد اون ایونت ها و رخدادا رو میفرسته برای منیجمنت پلتفرم و اون کنسول مدیریتی شما میتونید لاگا رو و ایونت هایی که براتون ارسال کرده رو به صورت متمرکز ببینید. خب موضوع بعدی اینه که ما بر حسب اون نیاز کسب و کارمون، بر حسب اون شبکه‌ای که داریم و معماریمون، شرکت سیسکو اومده چند تا راهکار مدیریتی مختلف رو برای مدیریت سنسورها یا ترد دیفنس ها ارائه کرده. خب این مدل ها چیه؟ یکیش FDM یا Secure Firewall Device Manager که حالا اسم قدیمش Firepower Device Manager بود که اسم جدیدش شده Secure Firewall Device Manager یا FDM. دومین مدل Secure Firewall Management Center یا FMC که بازم اینم قدیم Firepower Management Center بود، تو ورژن های جدید شده Secure Firewall Management Center. سومین نوع مدیریتی CDO یا سیسکو دیفنس ارکستریتور هستش که اینا رو با هم دیگه حالا بررسی می‌کنیم هر کدوم چه کاربردی داره و چه کارهایی انجام میده برای ما. خب اولیش FDM بود. FDM زمانی که ما یه دونه سنسور داریم، یعنی سینگل هست سنسورمون و مدیریت رو میخوایم به صورت لوکال باشه، یعنی یه دونه سنسور ما داریم، همونجا هم از طریق همون سنسور میخوایم بدون اینکه رجیستری انجام بدیم اون سنسور رو داخل منیجمنت پلتفرم یا یه دونه ریموت منیجمنت پلتفرم، یعنی یه منیجمنتی که جای دیگه هست، بدون اینکه ما بخوایم رجیستر بکنیم این سنسورمون رو، میتونیم تجهیز سکیور فایروال رو مدیریت بکنیم. خب این مدیریت از طریق FDM انجام میشه، یعنی ما یه محیط وب بیس داریم به صورت پیش‌فرض که نیازی هم به نصب هیچ نرم افزاری نداریم، یعنی شما اون ایمیجی که میخواید رو اون سنسورتون نصب میکنید، اون نسخه که نیاز دارید، و از طریق همون تجهیز یه وب بیس منیجری به ما میده که بهش میگن FDM. از طریق اون شما میتونید همه کارهای کانفیگا، پالیسی‌ها، همه کارهایی که لازمه رو انجام بدیم که خب محدودتر نسبت به اون منیجمنت پلتفرمی که حالا با هم دیگه راجع به صحبت می‌کنیم. پس اگه ما یه دونه بخوایم مدیریت لوکال داشته باشیم و اینکه رجیستر نکنیم، هیچ نرم افزار دیگه هم نصب نکنیم برای مدیریت سنسورمون، بعد بیام سراغ FDM که به صورت پیش‌فرض اصلا خودش اینو داره، این استفاده شده روش. مدل دوم صحبت کردیم Secure Firewall Management Center بود، یک کنسول مدیریت مرکزی که این کنسول دیگه شما میتونید تعداد چند تا مالتیپل ترد دیفنس رو داخلش بذارید. شما میتونید از یکی یا تعداد زیادی رو، شما 100 تا سنسور رو بیان داخلش به عنوان مثال رجیستر بکنید. خب این رجیستر کردن یعنی که شما نیاز دارید که به نصب FMC، نیاز دارید به منابع دیگه‌ای که بخواید این کار رو انجام بدید. خب و موضوعی که وجود داره، ترد دیفنس ها میتونه تو نقاط جغرافی مختلفی تو جهان هم وجود داشته باشه. همه رو شما بیان رجیستر کنید توی کنسول مدیریت مرکزی و از طریق اون سنسوراتون رو پالیسی مورد نیاز روش بزنید، یعنی به سمتش دیپلوی بکنید و بالعکس هم همونطوری که دیدیم خب تو اون شکل قبلی خب یه سری لاگا ایونت هم از طریق سنسور رو برای ما به سمت این کنسول مرکزیمون ارسال میشه و ما میتونیم به صورت متمرکز آنالیز رخ داده و وقایع رو همه رو توی کنسول مدیریتی
توسط ادمین مشاهده کنید و اگه نیاز به واکنشی بود انجام بدید. خب بحث بعدی مدل سوم CDO بود. CDO یه پلتفرم مدیریتی مبتنی به کلوده. شما ممکنه سنسورهای جای مختلفی داشته باشید و بخواید از کلود استفاده کنید. خود کلود سیسکو به شما به عنوان یه سافر از سرویس یا ساس به شما میاد این راهکار کنسول مدیریتی رو میده و میتونید سنسوراتون رو داخل اون رجیستر کنید و دیگه از طریق اون مدیریت کنید. برای همین سیسکو تنوع زیادی رو تو این زمینه مطرح کرد. خب موضوع بعدی اینه که ما تو شبکه اون معماری مختلفی داریم که هر سازمانی شبکه یونیک خودشو داره و نیازهای متفاوتی بابت اون سرویسی که داره تبادل میکنه یا ترافیکی که داره یه توان عملیاتی یا تروپوت مخصوص خود اون سازمان وجود داره. خب با یه تجهیز خاص سیسکو نمیتونه اینو مدیریت بکنه و همین دلیل بر اساس تقاضاهای مختلف شرکت سیسکو به طور منظم داره طیف گسترده‌ای از مدل‌های NGFW یا فایر پاورش رو ارائه میکنه با توانای عملیاتی مختلف و سخت افزار مختلف، همونطوری که تو شکل میبینیم. به عنوان مثال برای برانچ آفیسا، برای کمپوسا، برای دیتا سنتر، برای سرویس پرووایدر، همونطوری که میبینید توربوتی که دارن. مثلا سرویس پرووایدر تا 512 گیگابیت پر سکند هم میتونه این کار انجام بده که حالا اینا تو دیتا شیت هر نوع محصول هست میشه دید، ولی همونطوری که داریم تو شکل می‌بینیم بر اساس یوز کیس ها یا سازمان ها و بیزینس های مختلف خود شما توربوت های مختلف میخواد. برای همین سیسکو سخت افزار مختلف با توان عملیاتی مختلفی رو ارائه کرده که بتونیم استفاده کنیم. خب همینطور که توی شکل میبینید از سال 2013 شرکت سیسکو برای پشتیبانی توی بسیاری از چه پابلیک کلود باشه چه پرایوت کلود باشه محصولاتش رو گسترش داده و توسعه داده برای چه بخوام شما پرایوت کلود داشته باشین تو سازمان دستتون، چه تو پابلیک کلود بخواید فایر پاور یا سکیور فایروال سیسکو استفاده کنید. همونطوری که میبینید توی شکل این رو به گسترش و توسعه هست و محصولات رو ارائه میکنه. از زمانی که حالا فایر پاور رو از شرکت سورس فایر خریداری کرده محصولات آی پی اس داد 2013 2014 سال 2015 باز ورژن جدید محصول سکیور فایروال یا اون زمان فایر پاور رو مطرح کرد. 2016 سری 4100 رو مطرح کرد. 2017 2100 رو مطرح کرد. 2019 سری 1000 رو معرفی کرد برای SMB ها یا اسمال مدیوم بیزینس ها و این سال 2020 2021 و تا الان روی پابلیک کلودهای مختلف هم خب یا حتی پرایوت کلود هم محصول ارائه کرده که هماهنگی با اون پلتفرم هایی که به وجود اومده، زیرساخت‌های جدیدی که به وجود اومده، همیشه محصولاتش رو گسترش و توسعه داده که ما با هم دیگه داریم میبینیم. این پابلیک کلود یعنی چی؟ یعنی که شما بتونی روی گوگل کلود پلتفرم یا GCP مثلا شما بتونی فایر پاور یا سکیور فایروال سیسکو رو داشته باشی. یعنی شما زیر ساخت داخل یه دونه کلود پابلیک هست مثل گوگل، مثل آژور، مثل هر جایی، هر کلودی که وجود داره، مثلا AWS، آمازون، شما میتونید بیاید فایر پاور رو داخل این کلودای پابلیک هم داشته باشید یا حتی ممکنه شما زیر ساخت کلود پرایویتی داشته باشید تو سازمانتون. خب نیازمندی تو اینه که باز مجدد این فایر پاور رو داشته باشید. برای همین همیشه داره گسترش میده و محصولات رو شما میتونید مشاهده بکنید به روز
تو رقابت محصولش رو نگه میداره و میتونید استفاده بکنید.